سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، سلامت باشید، پر انرژی باشید. اینجا تبریزه و قراره که امروز با هم بریم بازار بزرگ کلانشهر تبریز. یه جای قشنگ میخوام ببرمتون. و در ضمن دوستان الان حدودای ساعت 4 بعد از ظهره که من دارم میرم، یه مقداری دیره، یکم دیگه هوا تاریک میشه. خب به خاطر اینکه من از صبح یه مقداری کار داشتم و فرصت نکردم که زودتر برم. حالا بیاین که با من همراه باشین و بریم با هم دیگه. بریم که با هم بریم بازار و یه جای قشنگ و میخوام براتون فیلم بگیرم. دوستان عزیز، اسم این محله آبرسان هست در تبریز و اینجا هم ایستگاه آبرسان مترو هست. اتوبوس BRT هم به سمت بازار میره، ولی من معمولا با مترو میرم به سمت بازار. حالا بیاین با من همراه باشین. نکته که میخوام خدمتتون بگم اینه که مترو تبریز اصلا قابل مقایسه با مترو حتی تهران و هیچ شهر دیگه‌ای در ایران نیستش. رسید میدون ساعت. دوستان عزیز، من همیشه از این قسمت میرم به بازار. از خیابون تربیتم راه داره، منتها من از اینجا همیشه میرم و اینجا میخوره به بازار کرمی خانا. باز اینجا هم یه راه میانبره که میخوره به بازار اصلی. و نیخانا به کارگاه‌های کوچیکی میگن که کره سنتی و طبیعی رو در اون تولید میکنن و به خاطر همین این بازار، چون قدیم محل تولید این کره طبیعی بوده، بهش کره نیخانا میگن. دوستان هنوز به بازار اصلی نرسیدیم. الان من این قسمت که خب اونجا هم یه بازاری هست، من اومدم این سمت خیابون و الان اینجا که دارم نشونتون میدم بازار اصلیه که میرم اونجا. و اینجا این بازار سرپوشیده سراهای مختلفی داره که من توی یکی از اون سراها میخوام برای شما فیلم بگیرم. دوستان عزیز، اینجا ورودی بازار بزرگ سرپوشیده تبریزه که الان با هم دیگه میریم و اونجا رو یکی از سراهاشو نشونتون میدم، چون سراها و حیاط‌های مختلفی داره که الان من برای یکی از اونا برای شما فیلم میگیرم. اینجا سرای شیخ کاظمه، ولی اون سرایی که من میخوام برای شما فیلم بگیرم اینجا نیستش و از این قسمت وارد بازار میشیم و حیاطای زیادی رو پشت سر میذاریم تا برسیم به اون سرایی که مد نظرم هست. بله دوستان، اینجا یکی از بازارهای بزرگ و سرپوشیده تبریزه. اینجا ورودی بازار طلا فروش هست و منم قراره که از این سمت برم.
اینجا سرای شیخ کاظمه که ببینین یه حیاتی هست که حالا امروز اینجا نمیخوایم بریم و مسیر ما رو به اینوری هستش و این قسمت که میره بازار کفاشا و باز ما اینجا هم نمیخوایم بریم و مسیر اصلی ما رو به این سمت هستش که قراره بریم. تبریز یکی از بزرگترین بازارهای سرپوشیده جهان داره که در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده. دوستان اینجا سرای گرجیلره که باز ما اینجا هم مد نظرمون نیست که بریم. هم سرای میرزا مهدیه باز که ببینین اینجا میگم بازار اصلی تبریز سراها و حیاتهای متعددی داره که حالا الان میریم با هم دیگه بازم. خب دوستان الان ما وارد یکی از این سراها شدیم که حالا از اینجا مستقیم که بریم همراه من بیاین شما که میخوایم بریم اون بازاری که قراره که براتون فیلم بگیرم به اسم بازار صادقیه هستش اونجا. ببینین اون خب اینجا اون روبرو و سمت چپ میره بازار فرش فروشا که باز ما نمیخوایم اینجا بریم و مقصد ما این سمتی هستش. من براتون بازار فرش فروشا رو فیلم میگیرم که فقط ببینین، یعنی یه بازار تبریز و یه کل بازار ایران اینجوری براتون بگم. این بازار که میاین انرژی جریان داره و مردم در حرکت و در جنب و جوش و فعالیت هستن. یکی از حیاتای و سراهای بازار بزرگ تبریزه که حالا اینم باز بعداً براتون فیلمشو میگیرم و الان مسیر ما اینوری هست. امیدوارم تا اینجای ویدیو رو خسته نشده باشین و همراه من بیاین بریم به سرای صادقیه. اینجا سرای صادقیه است و اینجا هم که سرای شاهزاده کوچکه که الان اینجا که من میخوام برای شما فیلم بگیرم همین سرا هستش. این سرای شاهزاده کوچک یکی از سراهای قدیمی در بازار تبریزه که این نام رو احتمالاً به افتخار یا یادبودی از یکی از شاهزادگان دوره قاجار یا دوره‌های قبل بهش دادن. نامگذاری این سرا به عنوان شاهزاده کوچک میتونه اشاره‌ای به یکی از شاهزادگان جوان یا فرزندان کوچکتر خانواده‌های سلطنتی داشته باشه و این نام‌ها در نهایت به عنوان بخشی از تاریخ و هویت فرهنگی تبریز باقی مونده و به اون اصالت و غنای تاریخی بخشیده.
اگر تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً برام لایک کنین و نظرات خودتون رو کامنت کنین که خوشحال میشم که نظراتتون رو بدونم و بخونمشون. اینجا رستوران سنتی شازده هستش در شاهزاده کوچک، بازار صادقیه تبریز.
مدرسه bunun çocuğu da bizim kelseydi. Bu bile bir şey. Bir teklif bir onun için laflarına دوستان عزیزم، این فیلمی بود که من برای شما از سرای شاهزاده کوچک تهیه کردم. امیدوارم که لذت برده باشین. یه الان میخوایم برگردیم بریم خونه دیگه. اینجا باید از این مسیر بریم که مسیر اصلی بازار سرپوشیده هستش.